تقسیم شاهاثر بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی شاهنامه به اهالی تاجیکستان که با اقدام نیک فرهنگ پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان از نو و با صفت بلند به نشر رسید آغاز یافت. تقسیم نمودن این شاهاثر که با دستور سرور دولت محترم امام علی رحمان به هر یک خانواده اهالی کشور باید دسترس کرده شود از شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان و وادی رشت شروع شد. این اقدام نجیب و کم‌نظیر پیشوای معرفت پروری ملت به افتخار 35 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان پیش گرفته شده. هدف از آن به تاکید سرور دولت پیش از همه احیای حافظه تاریخی، گسترش خودشناسی و خودآگاهی ملی و احساس وطندوستی و وطنپرستی مردم به خصوص نوجوانان و جوانان می باشد. مردم کشور از آغاز تطبیق این اقدام وطندوستانه اظهار سپاس و قدردانی نموده، از جمله تاکید می‌نمایند که آن به تحکیم حس افتخار و سرفرازی و مسئولیت وطنداری هر یک شهروند تاجیکستان مساعدت فعال خواهد داشت. کتاب مذکور در نشریات شرق آزاد دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در حجم 2 جلد با تعداد 1,700,000 نسخه به تب رسیده است. باید یادآور شد که شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی بزرگترین حماسه ملی مردم آریان نژاد و گنجینه حکمت و خیرات به حساب می رود. دایر به صفتهای شاهنامه سرور دولت محترم امام علی رحمان در سرسخن نشر نوی آن از جمله می فرمایند: در حقیقت فردوسی در شاهنامه که در هیچ ملت دنیا همسنگ این کتاب اثری نیست، تاریخ پر از شادی و افتخار، کامیابی و ناکامی، درد و آرمان‌های مردمش را با خون دل قلمی کرد و به این وسیله تاریخ، فرهنگ، فلسفه، حکمت، قصه، اساطیر و عرف و عادت‌های آریایی‌ها را زنده و پایدار گردانید و به خدمت نسل‌های آینده گذاشت. پرزیدنت کشور از موضوعهای محوری این شاهاثر ستایش دانش و خیرات، ترغیب وطنخواهی و وطندوستی، ترنم استقلال و آزادی، تشویق برابری انسان‌ها، پیروزی نیکی بر بدی و عدالت و داد بر بی‌عدالتی و بیدادی یادآور می‌شوند که بعد از 1000 سال در روزگار امروزه ما نیز از اهمیت بزرگ برخوردارند. در ادامه تاکید می‌گردد که فلسفه والای فردوسی ما را از گذشته‌مان آگاه ساخته برای نسل‌های امروز و فردا سبق آموزنده و عبرت بخش می‌دهد. بخصوص در روند جهانی شوی که از بین رفتن دولت‌ها، ملت‌ها، زبان و فرهنگ‌های بومی را در پی دارد، ما به افکار و اندیشه‌های وطن‌دوستانه و هویت‌ساز شاهنامه نیاز بیشتر داریم. مورد ذکر است که این اقدام نجیب و فرهنگ پرورانه سرور دولت محترم امام علی رحمان در برابر دیگر تشبس‌های سازنده‌شان از جمله نشر و تقدیم اثر برجسته علامه باباجان غفورов تاجیکان به هر یک خانواده می‌تواند برای بالا رفتن حس خودآگاهی و خویشتن‌شناسی هر یک ساکن کشور خدمت کرده برای تربیت نسل بیدار و سازنده همه‌جانبه مساعدت نماید.